نگاه هم رو به خله در حرکته. ما واقعا داره میاد تو ما. ساعت 5:30 صبح. نمیدونم هنوز توی ویدیو 60 فرمی توی این هوای گرگومیش من معلومم یا نه، ولی این وضعیت طلوع با سپر اینجایی. یه ماشین دیگه است؟ بله. دوستان که ما این خودمونی؟ نمیدونم. سپر داره تایم لپس میگیره. من یه لوکیشن خوب پیدا کردم واسه عکس و آفتابم که داره بالا میاد بهتون نشون میدم. خب ساعت 5:53 است. ساعت 6 صبح. ما فکرم لحظه به لحظه ساعت ها رو گزارش میدیم، بهتر باشه زیرنویس کنیم اینا رو، نگیم ساعت چند، حتی خودمون باید بدونیم چنده. هوا دیگه کامل روشن شده، خیلی طلوع سریعی بود. ما هر چقدر میدویدیم این رملا رو بالا پایین بریم خیلی نمیتونستیم به لوکیشنی که میخوایم برسیم. بعد انقدر من هول شده بودم که عکس بگیرم توی شدیم از لوکیشن، عکس درست نگرفتیم. سپر معمولا خوب پا میشه طلوع ها رو، ولی من معمولا آخ کفشم پر شد، حوصله بیدار شدن طلوع ها رو ندارم، بخاطر همین معمولا عکس خوب نمیگیرم. امروز هم طبق معمول سپر بیدار شدیم کشوندمون بیرون از چادر. تایم لپس سپر که قطعا خوب میشه، مثل تایم لپس قبلیه که تایم لپس دورفک رو نمیدونم شما قبل از این ویدیو میبینید یا بعد از این ویدیو میبینید، خودمونم نمیدونیم هنوز، ولی خیلی قشنگه، طلوع قشنگی بود. میریم که یه صبحونه مختصری بزنیم، شاید برگردیم با اولین پرتوهای طلوع یه سری عکس دیگه بگیریم و بعد بریم به سمت رملای بزرگ. بچه ها دیدن تابلو جاده جابجا شده. میخوام برم یا برش دارن بذارن سر جاش که احیانا کسی بهش برخورد نکنه. باریکلا سرای خوب. شاید این رو گذاشته بودن کسی از جاده خارج نشه اونجایی که شما الان بودید. نه بر اساس اون همونجا نگهش دارم.
نمیره اینجا جای خوبی نیست براش. یه دونه هم پیدا کنم ببریم بزنیم پشتش. سیف دارمش. داشت پیچی نیست تونه بده. بابا الان یه ماشین میاد. ولش کن. این نشونه خوبی نبود. این بچهش پشتشا به طولش نزدیکشی داستانه. مصطفی برو! خدا خوراکی من برم بهش بیسکویت بدم. نظر برو. اونم هم که نمیخوای. بعد از دوستی مسالمت آمیزمون با شترها وقتش بود که دیگه این جاده‌ای که قرار بود ما رو به قلعه مرنجاب برسونه تموم شد و بالاخره کم کم از دور کاروانسرای مرنجاب واسه ما پدیدار شد. کاروانسرای مرنجاب و شاه عباس حدود 417 سال پیش توی مسیر جاده ابریشم از چین به اروپا ساخته بود، ولی خب به خاطر بازسازی‌هایی که روش انجام شده بود خیلی به ما حس تاریخی نداد. به کاروانسرای مرنجاب که میرسید کم کم دیدارتون با آفرود بازا در تعداد بالا بیشتر میشه و البته ما تصمیم گرفتیم مسیرمون رو از رملا کج کنیم و برای اولین قسمت برنامه روز دوممون به سمت دریاچه نمک رفتیم. شنیده بودیم یه جزیره وسط دریاچه نمک هست و یه قله کوچیکی هم داره و البته اسم جزیره هم خیلی اغواگر بود، جزیره سرگردان. پس تصمیم گرفتیم بزنیم به دل دریاچه نمک و دریاچه نمک هم همونطور که می‌بینید متاسفانه خشک بود، ولی خب از لحاظ گیر افتادن خطری ماشین رو تهدید نمی‌کرد. این شد که به عمق دریاچه زدیم و به قله جزیره سرگردان. ساعت 11:11 است. دمای هوا بودن 30 درجه است، ولی خیلی بیشتر به نظر میاد. اینم بچه‌های تیم ما هم رو به قله در حرکت هستیم. هیچ وقت به پشت راه ندید. در قله جزیره سرگردان کویر مرنجابیم. یه ویو خوبی به دریاچه نمکی که هیچ آبی نداره داره. بچه هم دارم میان. خسته نباشی. حالا اینجا فکر میکنم قبلا آب بود، الان فقط نمکه، یعنی این قسمت زردنگ فقط نمک. تیم در حال گرفتن عکس تیمی صعود به قله بسیار سنگینی که صعودش 5 دقیقه طول کشید. واقعا پرفشار بود، واقعا اذیت شدیم، ولی بسیار زیبایی داره. با توجه به اینکه قله تابلو صعود نداشت، این
تابلو افتاده وسط خیابون. برداشتیم هم ماشینا نرن روش و اینا. همین که تابلو سود میذاریم اینجا. این تابلو قله جزیره سرگردانه، بمونه به یادگار از ما. عکس خوش بگیرید بفرستید برامون. تو دریاچه نمک هستیم. اینا نمک‌هاییه که از دریاچه مونده. حالا دیگه دریاچه خودش آبی نداره. خب روز دومه. الان اومدیم پیش رملای بزرگ، یه مقدار اونا رو رد کردیم، اومدیم جایی که یه مقدار بکرتر باشه. منتها بکر هستم فقط پر مگسه. مگس از سر کولمون بالا میره. اومدیم آتیشو دود درست کنیم که برن نرفتن تو این گرما آتیشو. الان هیچی دیگه از سر کولمون دارن بالا میرن. داشتیم نهار می‌خوردیم، هی باید حواسمون بود مگسا با غذا نرن تو. خیلی داره خوش میگذره. کابینه اصلا خصوصا روزای دوم. خوب دیده میشه. متاسفانه این ماشین‌های آفرودی تمام رمل‌های کویر مرنجاب رو در نبرد میدن. یک چهره خیلی خیلی زشت درست کردن. من از آثار مخرب زیست محیطیش با خبر نیستم، ولی خب از نظر بصری حداقل اصلا جلوه قشنگی نداره متاسفانه. خیلی خوبه که فرهنگ داشته باشیم ما اینجوری طبیعت رو با جای چرخامون جوری خراب نکنیم که هیچ جای دست نخورده‌ای ازش باقی نمونه. الان حدود 1 ساعت 2 ساعته ما دنبال جای دست نخورده ایم که اینجوری با چرخشون خراب نکرده باشه. تقریبا بالای رم ما تصمیم گرفتیم که بریم اون پایین. حالا یه راهش این بود که همون راهی که اومدیم برگردیم، ولی خب ترجیح می‌کنیم سرعت بخوریم. حالا اینکه سرعت بخوریم یا نه چون میشه
نمیشه بود این بهتر فکر کنم. قشنگ به اندازه 2 تا آفرود گند زدیم به رمل. متاسفانه بعد از تمام هزینه و زمانی که برای رسیدن به رمل‌های بزرگ مرنجاب صرف کردیم، اون طبیعت بکری که انتظارش رو داشتیم در انتظارمون نبود. رمل‌ها پر بود از رد لاستیک‌های آفرود و متاسفانه از غروب به بعد طبیعت بکر تبدیل به تالار کنسرت شد. فکر میکنم دیگه آسایشی نه برای ما نه برای موجوداتی که توی اون کویر زندگی میکردن باقی نمونده بود. البته احتمالاً اون موجودا به خاطر رفتار ما آدما خیلی وقته که دیگه از اون طرفا رد نمیشن و خیلی وقت محل زندگیشون رو عوض کردن. کم زدن ما اینجا چادر ما زدیم. این آقا الان دور 7م یا 8م شهید یعنی میاد تو روده ما، واقعا داره میاد تو ما. ساعت تقریبا 8 شبه، شاید 1.5 کیلومتر 2 کیلومتر اون طرف درمون به پارتی گرفتن. ما هم دیگه اینجا چادر زدیم و کابیان خسته بود که رفت خوابید چون نخورد. آسمونم ماه هست، ستاره اصلا معلوم نیست. اینجا هم که همش جای چرخ و ایناست. شب دوم خیلی تعریفی نداشت.